یازدهمین روز آبان ماه برابر با 2 نوامبر سال 1199 خورشیدی برابر با 1820 میلادی، زادروز امیل اوژیه، شاعر و نمایشنامه نویس فرانسوی که در 8 سالگی با خانوادش در پاریس اقامت داشته است. وی در دوران دبیرستان به سبب تیز هوشی فراوان بسیار زود مورد توجه قرار گرفت و پس از اتمام تحصیلات دانشگاهی در رشته حقوق به وکالت پرداخت. در این انگام اوژیه به قلمروی ادب و شعر و تئاتر پا نهاد و پس از چندی به عنوان نویسنده طبقه کاسب پولدار و کسی که اولین نمونه مکتب ذوق سلیم را عرضه کرد به مردم شناسانده شد. بنیانگذاران مکتب ذوق سلیم بر ضد تمایلات رمانتیک و افسانه‌ای چه در عالم هنر و چه در زندگی قیام کردند. مردم طبقه متوسط نیز که از مبالغه خسته شده بودند، این مکتب را سخنگوی خود دانستند و به آن روی آوردند. اوژیه کمی بعد نمایشنامه موفق داماد آقای پواریه را نوشت که پرده گویایی از فرانسه را پیش چشم می‌گذارد و جدال طبقه نوجبا با طبقه نوکیسه را بیان می‌کرد. این اثر نکته پردازی های هوشیارانه و طنز دلنشینی دارد. سال 1296 خورشیدی برابر با 1917 میلادی، انتشار اعلامیه بالفور در مورد تشکیل دولت اسرائیل. در هنگامه جنگ جهانی اول، آرتور جیمز بالفور وزیر امور خارجه وقت انگلستان اعلامیه ای را که به نام او به اعلامیه بالفور معروف شد صادر کرد و در آن بر لزوم فراهم نمودن زمینه برای تشکیل دولت اسرائیل در سرزمین فلسطین تأکید کرد. اعلامیه بالفور حاکی از این مطلب بود که دولت انگلستان با تشکیل دولت یهودی در فلسطین موافق است و همه توان خود را برای تأسیس چنین دولتی به کار خواهد گرفت. 7 ماه پس از صدور این اعلامیه، سرزمین فلسطین طی نبرد نیروهای انگلیسی با قوای عثمانی به تصرف بریتانیا درآمد. این رویداد زمین ساز انتقال تدریجی یهودیان جهان با کمک و مساعدت انگلیسی ها و سرمایه‌داران یهودی به فلسطین تحت اشغال بریتانیا شد. در آن زمان جمعیت یهودی فلسطین از 40,000 نفر تجاوز نمی کرد و در مقابل جمعیت 500,000 نفری اعراب فلسطین اقلیت کوچکی به شمار می آمدند. اما پس از اشغال فلسطین توسط نیروهای انگلیسی و اعطای قیومیت این سرزمین به انگلیسی ها که از طرف جامعه ملل صورت گرفت، تعداد مهاجرین یهودی به سرزمین فلسطین طی مدت کوتاهی به حدود 150,000 نفر رسید. سال 1341 خورشیدی برابر با 1962 میلادی، پایان بحران موشکی آمریکا و شوروی بر سر کوبا. خطرناکترین بحران در روابط آمریکا و شوروی در دوران معروف به جنگ سرد که جهان را در لبه پرتگاه جنگ هسته‌ای و ویرانگر قرار داد، بر سر استقرار پایگاه‌های موشکی شوروی در کوبا شکل گرفت. هنگامی که آمریکایی‌ها از وجود سکوهای پرتاب موشک در کوبا اطلاع یافتند و هواپیماهای جاسوسیشان استقرار موشک‌های برد متوسط و غارپیمای روسی را در کوبا تایید کردند، جان اف کندی رئیس جمهور وقت آمریکا از دولت شوروی خواست پایگاه‌های موشکی خود را از کوبا برچیند. وی به دنبال آن فرمان محاصره دریایی کوبا را برای جلوگیری از ارسال تجهیزات جدید موشکی شوروی به کوبا صادر کرد. در این منازعه سرد عاقبت خروشچف تن به مصالحه داد و جهان از خطر یک جنگ وحشتناک هسته‌ای و به تعبیری جنگ جهانی سوم رهایی یافت.